همون رو بازار ببینید 2 میلیون. اشبال دیگه فروخت می‌کنم. اشبال نداره. آی درست. کفال درست، سفید درست. آی درست. کفال درست، سفید درست. ای ماشاءالله. عویز کیلو چند آقا؟ بله. عویز 30 تومان. سید خدا. بیا 20 تومان. بیا 20 تومان. بیا 20 تومان. 30 تومانی مغز ساعت بیا. بیا 30 تومانی هرا. بفرما سوال تازه بابا. تازه سوال.
پارچش خیلی خوب بود. Tí nó chặt lại ô tim. خب همه جور سفره داشتی کبابی؟ درست موشی 50 کباب محلی 50
رسید که از من نخواهد من باز حیدر داشتم مایی نایمد بابا کلا
میگم